دوستان عزیز سلام، به کانال خودتون خوش اومدید. با یک ویدیو جدید همراهتون هستم. همونجور که قول داده بودم برای شقایبن ویدیوهایی رو آماده میکنم تا به تو کمک کنه در امتحان شقایبن و یا کلا اگر بخواید نامه بنویسید. در ویدیو قبلی دو تا نامه براتون گذاشتم، لینکش رو براتون میذارم و میتونید بعدا مشاهده کنید و در درس های بعدی تصمیم دارم که نمونه شقایبن های زیادی رو براتون بذارم تا بتونید استفاده بکنید. دوستان تنها راه شقایبن اینه که شما اگر میخواید یه نامه بنویسید بعد 20 تا 30 تا نامه مشابه رو ببینید، جملاتی رو که میتونید استفاده کنید رو حفظ کنید بنویسید و در مورد موضوعی هم که میخواید بنویسید چند تا جمله از خودتون بنویسید. خب توی این نامه موضوعمون انچولیگونگ هست، یعنی میخوایم معذرت خواهی کنیم. انچولیگونگ به درد پدر مادرها خیلی میخوره که بچه مدرسه ای دارن و بچهشون مثلا نمیتونه بره سر کلاس، باید یه انچولیگونگ بنویسن. از نظر قانونی حتما باید انچولیگ باشه اون ابوزن هاید، یعنی اون غیبت بچه. و یا ممکنه حتی نمونه انچولیگون توی امتحان شقایبن بیاد. بر همین من براتون یه نامه آماده کردم، با هم پیش میریم و توضیحاتش رو میگم. زیگرت هر میوله، این نامه رو به آقای میولر نوشتیم، پس مؤدبانه است باید بنویسیم زیگرت هر میوله، بعد کما میذاریم و وقتی کما میذاریم بعدش جمله با حرف کوچیک شروع میشه. ببینید ایه ای کوچیک هستش. Ich bin Lisa Schmidt und bin neue Teilnehmerin in einem Deutschkurs in der Deutschlernenschule. Seit August 2019. خب اول خودمون رو معرفی میکنیم. من کی هستم که دارم این نامه رو مینویسم؟ در اینجا لیزا نامه رو نوشته. نوشته Ich bin Lisa Schmidt. اسم من لیزا شمیت هست. Und bin هستم eine Teilnehmerin، یکی از شرکت کنندگان. eine Teilnehmerin in einem Deutschkurs، در یک کلاس زبان آلمانی. کجا؟ in der Deutschlernenschule. این رو در این علامت گذاشتیم برای اینکه اسم خاص هستش، اسم مؤسسه دوچلرننشوله هست، حالا یا مدرسه است یا مؤسسه زبانه، ولی به هر حال اسمش اینه. زایت آگوست 2019. زایت یعنی از زمان آگوست 2019، یعنی لیزا داره خودش رو معرفی میکنه، میگه من لیزا هستم، یکی از شرکت کنندگان در کلاس زبان آلمانی از آگوست. خب جمله رو تموم کرده اینجا. Leider muss ich mich entschuldigen weil. ببینید شما هر نامه entschuldigung که بنویسید میتونید از این جمله استفاده کنید، میتونید حفظ کنید جمله رو و استفاده کنید. Leider muss ich mich entschuldigen، متاسفانه باید عذرخواهی کنم. weil ich in diese Woche den Deutschkurs nicht besuchen kann، برای اینکه این هفته نمیتونم بیام کلاس آلمانی. ببینید دلیل گروند همیشه تو نامه سوال میشه. یکی از سوالای مهم امتحان همیشه اینه که گروند بیارید، یعنی دلیل بیارید. برای همین باید از وایل استفاده کنیم و وقتی استفاده کردیم توجه کنیم که به گرامرش که فعل رفته آخر. نیشت بزوخن کن. خب یه بار دیگه کل جمله رو میخونم. لایدر muss ich mich entschuldigen, weil ich bin diese Woche den Deutschkurs nicht besuchen kann. ببینید این جمله رو کلا میتونید حفظش بکنید و به جای دوچکورس یه کلمه دیگه بذارید اگر موضوع نامتون چیز دیگه ای بود. den Deutschkurs، چرا شده den Deutschkurs؟ برای اینکه آکوزاتیف هستش. nicht besuchen kann. den Deutschkurs nicht besuchen kann. was؟ در جواب was میاد اکوزاتیو. بعد این دیزر وخه، ببینید این دیزر وخه، چرا؟ اومده چون دی وخه هست
و داتیو شده در این هفته این دیزه وخه پس ایر میاد میدونیم که فمینین وقتی داتیو میشه ایر میگیره خب Seit gestern ist meine Tochter krank. حالا یه توضیح میدیم. چرا نمیتونم بیام کلاس؟ Seit gestern, از دیروز, ist meine Tochter krank. دخترم مریضه. Ich bitte ihre Verständnis und hoffe, dass meine Tochter schnell gesund wird und ich dann bald wieder zum Deutschkurs kommen kann. Ich bitte ببینید همیشه میتونید این عبارت رو استفاده کنید. Ich bitte ihr Verständnis. Ich bitte ihr Verständnis. یعنی از شما درخواست دارم که منو درک بکنید. Ich bitte ihr Verständnis. خیلی عبارت قشنگی هست و در هر جمله میتونید استفاده بکنید. وقتی یه خواهشی از طرف دارین میتونید حتما بهش بگین Ich bitte ihr Verständnis. میتونید جمله رو هم ادامه بدید یا میتونید پونکت بذارید. ولی اینجا لیزا ادامه داده. Und hoffe. امیدوارم. بعد کما آمده. Das. بعد از امیدوارم جمله رو میتونیم با das ادامه بدیم. و das چون نبنزاتس هستش. فعلمون رفته آخر. Das meine Tochter schnell gesund wird. که دخترم زود خوب بشه. Und hoffe, dass meine Tochter schnell gesund wird und ich dann bald wieder zum Deutschkurs kommen kann. Und ich dann bald wieder. یعنی من بعدش بتونم دوباره به کلاس آلمانی بیام. Und ich dann bald wieder zum Deutschkurs kommen kann. خب این نامه یه کمی طولانی تر هست برای همه من دو قسمتش کردم که بهتر ببینیم بریم سراغ قسمت بعدی حالا چی گفته لیزا؟ Können Sie mir bitte die Hausaufgaben per E-Mail senden؟ گفته که میتونی لطفاً هاوس‌آفگابه ها رو برای من ایمیل کنید سوالمون احتمالاً این بوده که هاوس‌آفگابه بخوایم از معلم پس با können Sie mir bitte die Hausaufgaben per E-Mail senden این هم یکی از جمله هایی هستش که میتونیم حفظش کنیم به جای Hausaufgaben مثلا یه چیز دیگه میخوایم مثلا موضوع بعدی ممکنه Rechnung باشه können Sie mir bitte die Rechnung per E-Mail senden یا به جای Hausaufgaben میتونیم هر کلمه دیگه بذاریم ولی ساختار این جمله رو حفظ بکنید برای خودتون بنویسید و میتونید جاهای دیگه استفادهش بکنید. Das ist meine E-Mail-Adresse. خب ایمیل آدرس هم که براش نوشته lisa65@hotmail.com. خب بعد نوشته ich mache die Hausaufgaben regelmäßig und komme sonst auch immer pünktlich zum Unterricht. حالا یه تعریفی هم از خودش کرده نوشته من همیشه تمریناتم و مرتب انجام میدم regelmäßig regelmäßig یعنی مرتب und komme sonst auch immer pünktlich zum Unterricht همیشه هم سر وقت میام Ich hoffe, dass Sie meine Abwesenheit entschuldigen werden امیدوارم که عذرخواهی منو به خاطر نیامدنم به کلاس به خاطر غیبتم Abwesenheit بپذیرید Mit freundlichen Grüßen Lisa Schmidt نامه های اداری و مؤدبانه حتما باید میت فرویندلیشن گروسن داشته باشه و بعدش هم اسممون و فامیلمون رو می نویسیم. خب دوستان من برمیگردم نامه رو دوباره با هم می خونیم و پیشنهادم اینه که شما یک دفتر یا یک جزوه داشته باشین برای شقایبن نامه ها رو بنویسید برای خودتون استوب کنید ویدیو رو نامه ها رو بنویسید و سعی کنید جملاتی که براتون خوبه قشنگه جدا بنویسید و حفظشون بکنید. دوباره میخونیم Entschuldigung یعنی موضوع معذرت خواهی. Sehr geehrte Herr Müller, ich bin Lisa Schmidt und bin eine Teilnehmerin in einem Deutschkurs in der Deutschlernen Schule seit
2019. Leider muss ich mich entschuldigen, weil ich in dieser Woche den Deutschkurs nicht besuchen kann. Seit gestern ist meine Tochter krank. Ich bitte um ihr Verständnis und hoffe, dass meine Tochter schnell gesund wird und ich dann bald wieder zum Deutschkurs kommen kann. Könnten Sie mir bitte die Hausaufgaben per E-Mail senden? Dostan, اینجا یادم رفت könnten توضیحش بدم. Könnten معنی können میده ولی مؤدبانه تر و خیلی قشنگ تره. Könnten Sie. سعی کنید شما هم könnten Sie بنویسید. ولی können Sie هم بنویسید مشکلی نداره ولی könnten Sie بنویسید خیلی قشنگ تر میکنه صحبتتون رو. فرقش مثل ich will و ich möchte میمونه. مثلا وقتی بگید ich will etwas, ich möchte etwas, ich möchte خیلی قشنگ تره. اینجا هم könnten Sie bitte mir die Hausaufgaben per E-Mail senden. خب das ist meine E-Mail-Adresse lisa65@hotmail.com. Ich mache die Hausaufgaben regelmäßig und komme sonst auch immer pünktlich zum Unterricht. Ich hoffe, dass Sie meine Abwesenheit entschuldigen werden. Mit freundlichen Grüßen, Lisa Schmidt. خب عزیزان نامه که براتون خوندم رو از سطح A2 به بالا میتونید استفاده کنید. A2, B1, B2. و اگر سوالی دارید حتما برام کامنت بذارید. خوشحال میشم که ویدیو رو به دوستانتون معرفی کنید. سابسکرایب و لایک یادتون نره. با پیام های قشنگتون به هم انرژی میدین تا به کار ادامه بدم. شاد و پر انرژی باشید و خدا نگهدار.